سلام رفقا، به کانال اسکیپ تیوب خوش اومدید. امیدوارم حال دلتون خوب باشه و همونطورم که تو تصویر متوجه شدید امروز میخوام در مورد مدار شارژ، البته اون ویدیویی که چند روز پیش آپلود کردم، در مورد اون باهاتون صحبت کنم. خب بریم سراغ ویدیو و کل توضیحاتشو بهتون بدم. من چند روز پیش این ویدیو رو براتون آپلود کردم. آیفون ایکس بود و گفتم ایراد از چی و خیلی دوستان جواب دادن، خیلی جواب ندادن، خیلی هم میدونستن، خیلی هم اگه هم این مورد میومد میتونستن مشکل رو برطرف کنن که توی این ویدیو کاملشون میبینید. ولی بحث من توی این ویدیو در مورد مدار شارژ صحبت نمی کنم. به نکات دقت کنید که مطالب خیلی مهمی داره. البته بخشی که میخوام بهتون توضیح بدم جزء فصل 2 تعمیر کار خاص هست و انشالله توی دوره اگه دوست داشتید شرکت کنید بهتون کاملش رو توضیح خواهم داد. در غیر این صورت اگه آموزشگاه هم دارید شرکت میکنید یا شرکت کردید میتونید از اساتیدتون کمک بگیرید و ببینید چقدر ساده تر میتونید مدار شارژ رو ارزیابی کنید. حتی اگه اطلاعات دانش الکترونیکتون پایین باشه، نقش خونیتون هم پایین باشه، میتونید از این روش خیلی ساده تر ارزیابی کنید مدار شارژ رو. خب بریم سراغ ویدیومون چی بود؟ این بود که من این گوشی رو گرفتم. نیا کنید تو حالت استندبای جریانی که داره نشون میده یو اس بی تستر صفره. وقتی LCD روشن میشه میاد بین 550 تا 600 میلی آمپر، ولی دوباره وقتی میره تو استندبای دوباره صفر میشه و باقی ماجرا میبینید به این شکله. حالا از ویدیو بعدشو میخوام بهتون نشون بدم داستان از چه قراره. اومدم LCD رو جدا کردم و دوباره همین تست رو گرفتم و میبینید که جریان به چه شکلی شد. بدون LCD جریانی ثابتی که داره مصرف میکنه 170 میلی آمپره و میبینید که گوشی اون حالت رو از دست داد. یعنی 500 استندبای و گفتنی وقت تصویر هست و از دست اونجوری شکل نوسانی داشت، ولی وقتی بدون LCD 170 میلی آمپر داشت نشون میداد. و در آخر هم وقتی باتری رو عوض کردم تو مرحله بعدی گوشی به حالت نرمال برگشت. مشکل از باتری بود و مشکل برطرف شد. حالا توی این ویدیو تصمیم گرفتم یه بخشی از همون دوره تعمیر کار خاص رو بهتون توضیح بدم و بهتون یه مطلبی رو توضیح بدم که ببینید چقدر ساده میشه مدار شارژ رو ارزیابی کرد، یا حداقل میتونید ساده متوجه بشید ایراد تو کدوم بخش اتصال هر چی که هست، دیتاش خرابه یا هر مشکلی که داره تو کدوم بخش برید دنبالش بگیرید. توی مدار CC میخواید برید، تو OVP میخواید برید، تو کانکتور میخواید برید، تو IC شارژ میخواید برید دنبالش بگیرید. خیلی ساده تر با یه USB تستر 200-300 هزار تومانی هم میتونید شما متوجه بشید ایراد کجاست و برید سراغش. خب این کل ویدیو بود که دیدید. بریم سراغ ما بقیه داستان. اینجا ما یه دونه گوشی S8 پلاس داریم که الان بهتون میگم دلیلش چیه این برد انتخاب کردم. دلیلش اینه که خب این اولین گوشی سامسونگ سری S بود که مجهز شد به پورت تایپ C، یعنی S7 میکرو بود. بعد این اولین به قول گفتنی گوشی سری S بود که پورت تایپ C داشت. این مدار شارژش یه ذره پیچیده تر بود. بعد سامسونگ اومد توی S9 و S10 نوت 10 هم حتی اومد این مدل رو به قول گفتنی مدار رو بهینه کرد یا اومد خلاصه ترش کرد. اومد روی IFMIC همه این مدار شارژ رو قرار داد و به این صورت بود. ولی از S20 به بعد اومد چیکار که دوباره برگشت به همین حالت. یعنی مدار شارژتون همیشه دو بخش نداره روی بورد، میتونه 4-5 تا بخش دیگه باشه که باید چک کنید که بهش میرسید. توی آیفون هم به همین شکل بود. آیفون هم از 5 و 6 و 7 و 8 و X همون به شکل مدار بوت بود، یعنی مدار شارژمون حالت PMID و اون خازن بوت بود که داشت کارش انجام میداد. اومد روی XS تغییر داد و اومد از IC شارژ 2 سطحی یا همون IC بوست یا IC پاور که همه به عنوان IC شارژ میشناسن استفاده کرد، که همون مدار مخصوصیه که بهش از به قول گفتنی مدار خازن‌های پرنده یا کپاسیتور فلای هست. اومد از اون خازن‌های پرنده استفاده کرد و مدار شکل شارژ رو تغییر داد که یه مقدارم توی به قول گفتنی وات آداپتور هم تاثیر می‌ذاشت. فست شارژر خیلی سریعتر شارژ میشد توانه وقتی مدار شارژ بالا رفته بود. و بعد از اون دید ایرادات خودشو داره، اومد روی 11 پرو و 11 پرو مکس
شارژ آورد روی فلت قرار داد و دوباره یه سری مشکلات اونجا داشت و به خاطر اینکه قیمتش هم بالا بود خیلی تعمیرکارا اذیت شدن، ولی باز به نتیجه نرسید و دوباره توی آیفون 12 به بالا اومد دوباره همه آیسی رو روی بورد قرار داد، روی مین بورد قرار داد، مثل آیفون 6 و 7 8. با این تفاوت که دیگه پی ام آی دیمون توی آیفون 6 که 12 وات میتونست ساپورت کنه برای فست شارژر، اومد توی آیفون 12 به بالا اومد از 2 تا پی ام آی دی استفاده کرد که توان شارژ بالاتر ببره، از آداپتورهای با توان بالاتر استفاده کنه بتونه زودتر هم شارژ بکنه گوشیو. این تنها تفاوتش بود. این کل ماجراهایی بود که بهتون توضیح دادم. حالا برسیم قبل از اینکه ویدیو رو توضیح بدم و اینکه نحوه جدید ایبیابی به چه صورتیه، چند نکته رو اینجا بهتون توضیح میدم، بعد بریم سراغ ویدیو رو که کامل بهتون توضیح بدم چقدر ساده تر میتونید ایبیابی کنید. خب نگاه کنید، گوشی‌های اندرویدی که از تایپ سی استفاده میکنن، کانکتور تایپ سی استفاده میکنن و آیفون ها 2 تا مسیر مهم دارن برای پروسه شارژ. اونا چیه؟ باید روی این تمرکزتون روی این 2 تا پایه در اصل باشه. یکیش ویباسه که همشون مشترکه، مسیر ولتاژ ورودی مونه. مسیر بعدی چیه؟ تو گوشی‌های اندرویدی به عنوان CC1 CC2 شناسایی میشه که جفتش یکیه، یعنی چنل کانفیگوریشن یا پیکربندی کانال. کارش چیه؟ کارش شناسایی پورتیه که لوازم جانبی بخوایم بگیم، یا مثل کابل شارژ، میکروفون، HDMI یا دیسپلی پورت برای نمایشگر. یه سری از این کابلاست که وقتی به دستگاه تلفن شما متصل میشه، این مسیر چیکار میکنه؟ شناساییش میکنه که این چه دستگاه لوازم جانبی هست که به گوشی متصل شده. پس این 2 تا پورت رو داشته باشید. توی آیفون به جای CC ACC1 و ACC2، یعنی اکسسوری 1 و اکسسوری 2، همون لوازم جانبی 1 و 2 که کارش همینه، همین کار CC انجام میده، اسمش تغییر کرده. خب پس متوجه شدید کل پروسه اولیه مدار شارژ تو این 2 تاست که باید روش تمرکز کنید به کجاها میرن. خب این تا اینجا. مرحله اولیه داریم، یه چیزی که نه به الکترونیکی ربط داره، نه به نقشه خوانی، نه به تجربه. اینو باید توی تعویض‌کاری بلد باشید. یعنی ابتدای برای ایبیابی مدار شارژتون باید یه فلت شارژ داشته باشید. اگه گوشی که فلت شارژ باشه خیلی راحت تر فلت شارژش رو تعویض کنید. یکی هم باتری که اگه بعد از تعویض این 2 تا به نتیجه نرسید، روی بورد متوجه شدین ایرادتون روی بورده، اون موقع برید ادامه ایبیابی که بهتون توضیح خواهم داد. بس این 2 تا مورد جزء مرحله اولیه است و چیزیه که جزء تعویض‌کاریه. باید این 2 تا رو بلد باشید و این قسمت اون گوشی مدل رو داشته باشید که راحت‌تر بتونید ایبیابی کنید. برای فلت شارژ ممکن تو فلت کانکتور شارژتون آب خوردگی باشه و یه سری پایه با هم اتصال بشن که ممکنه شما نبینید و شما رو به اشتباه بندازه. بس برای همین نکتهشو میگم فلت شارژ رو بدون دردسر تعویض میکنید، باتری هم که راحت تر تعویض میکنید تا متوجه شین ایراد برطرف شده یا خیر. این 2 تا مورد به کنار، این جزء مرحله تعویض‌کاری و شروع ایبیابی مدار شارژتون. میریم سراغ مرحله بعدی. مطلبم توضیح دادم به چه شکلیه. تو گوشی‌های آیفون، تو گوشی‌های حالا این S8 پلاس دیگه می‌خوایم از این شروع کنیم. یکی این که باید 5 ولتتون دنبال کنید به کجا میره و یکی هم CC تون رو دنبال کنید به کجا میره. توی CC اگه بهش کالی بخوره، یکی گوشی اصلا شارژ و شناسایی نمیکنه، یعنی اصلا علامت شارژ روی گوشی نمیاد. حالا اگه اینجا تو پایه های اینجا و هم اتصالی کنن یا هر اتفاق بیفته و گوشی و وقتی کابل شارژ و فلت شارژ عوض کردی، باتری هم عوض کردی، بعد دیدی دوباره شناسایی نمیکنه، میای روی کانکتور، متوجه میشی که چی؟ شما 1.8 CC تون به مشکل خورده که گوشی شناسایی نمیکنه شارژ، یعنی کابل شارژ رو شناسایی نمیکنه، به بخش مدار CC مربوط میشه. حالا 2 تا نکته دیگه هم هست. ممکنه کثیفی و آب خوردگی هم نشون بده که باز اون به چی ربط داره؟ باز به CC ربط داره. یعنی یکی از اون موارد میتونن این دیود زنرایی باشن که اینجا قرار میگیرن، یا مدار CC که کجا قرار گرفته اونجا باید برید دنبالش بگردید که داره آب خوردگی و کثیفی رو نشون میده. دما مال یه بخش دیگه است که بهتون بعدها توضیح خواهم داد. خب پس متوجه شدید اگه مدار CC تون به مشکل بخوره 3 تا حالت پیش میاد. یا گوشی اصلا کابل شارژ شناسایی نمیکنه،
دو، آبخورده کثیفی باشه، میتونه از این موارد باشه که یکی از موارد بیشترین مواردی که به وجود میاد تو کانکتور اتصال میشه یا برد پایین آبخوردگی به وجود میاد یا هر اتفاقی میفته که باید برید تعویضش کنید و اگه این دوتا دیود اون پایین روی برد باشن حتما باید چک کنید یا کندش نشده باشن یا آبخوردگی دورشون نباشه که این موارد باعث میشه که آبخوردگی و کثیفی هم نشون میده. حالا یه سری مداره الان دوستان باز چیز نکنم، ممکنه که یه مدار جدا برای شناسایی آبخوردگی و اینا داشته باشی که اونا بخشش سواس، ولی باز اونا هم میتونه توی مدار به هم دیگه توی اون آیسی مربوطه در ارتباط بشه. یعنی واتر دیتک یا شناسایی آبخوردگی میتونی کنار پایه سیسی توی آیسی باشی که متوجه شید دوتا باز به هم در ارتباط هستن. خب با این کار ندارم دیگه. خواستم خیلی خلاصه بگم فلت شارژ باتری عوض میکنید، اینم که ایرادشه. اینم نکته بعدی هم ویباس هم اگه بگیم توی این مسیر قطعی پیدا کنه ممکنه گوشیتون چه اتفاقی بیفته. یعنی اگه اینجا این OVP رو بردارید چه اتفاقی میفته؟ ممکنه توی یه سری از گوشی‌ها مثلا توی آیفون فیک شارژینگ بشه، گوشی باتری رو شناسایی میکنه ولی چی درصد باتری رو 50 مثلا نشون میده و تا هی کم میشه 49 48 و داره نشون میده مشکل شما توی 5 ولتاژ ورودیتون هست که این اتفاق افتاده. البته توی سامسونگ ممکنه که به عنوان USB بشناسه که داستان همه اینا برمیگرده به آخر ویدیو که چه چیزی مشکل به چقدر ساده میتونید این موارد رو متوجه بشید که به چه صورتی هستش. خارج از نقشه خونی و تجربه چند تا یه عکس خنده‌دار که اگه نشون بدم میبینید که چقدر راحت میتونید این مسائل رو ارائه کنید. خب اینا رو تا اینجا توضیح دادم. حالا بریم ادامه ویدیو که خیلی از دوستان ممکنه شما ایرادات شارژ بیاد هی آیسی شارژ عوض کنید، ولی اگه نقشه داشته باشید اینو دارم میگم که این نکات در نظر بگیرید. خب تو گوشی‌های اندرویدی رو داریم بحثشو میکنیم. نیا کنید این ولتاژ خروجیمونه یه سلف. خب اینجا سلف رو میزنم، اینجا شروع میشه داستان. نیا کنید اینجا ادغام نشده، اینجا چندین بخش داره مدار شارژ که با هم درگیرن. یکی از اون بخش‌ها اینه که آیسی CC اصلا از بخش IFPMIC ادغام شده تو این، اصلا میگم جدا شده. ICCC به صورت جداگونه اینجا قرار گرفته. کارش چیه؟ شناسایی پورت، لوازم جانبی. در کنار اون اگه ایراد کثیفی آبخوردگی هم باشه اینجا میتونه توی این بخش باشه. بس ایراد یکی هم فست شارجره، اگه مورد فست شارجر هم مشکل داشته باشی یکی از موارد اینجاست. قبل از اینکه بریم به آیسی شارژ یه مورد دیگه هم هست. یکی از ولتاژهای مهم دیگه مدار شارژ VDD بوستتونه که توی این گوشی اومده اینجا U803 که اگه اینجا میبینید این VDD بوستتونه. اگه اینم کار نکنه نوسان داره روی تستر. ممکنه USB تسترتون اول فست شارژر رو نشون میده بعد چند ثانیه بیاد روی شارژ نرمال قرار بگیره که نشونش اینه که میتونه ولتاژ VDD بوستتون به مشکل خورده باشه. و کلا اگه یه سری گوشیام که خازن‌های فلای دارن اینم دارم توضیح میدم، مدارشون مثل شیائومی زیاد پیش میاد که این ایراد به وجود بیاد. توی اون میتونه مثلا 2 تا یا یه دونه آیسی شارژ 2 سطحی یا آیسی بوستر داشته باشه که داره از خازن‌های فلای استفاده میکنه، به جای VDD بوست اومده از اون استفاده میکنه CFH و CFL که اگه دیدید نوسان دارید و ایراد توی فست شارژر دارید گوشی بعد چند لحظه میاد روی 5 ولت 2 آمپر متوجه میشید چیکار کنید؟ برید سراغ VDD بوست یا آیسی که مداره همون آیسی بوستتون که همون به عنوان آیسی شارژ هم معروفه اونجا دنبال ایراد بگردید. این هم نکته بود که اینجا بهتون گفتم. پس تا اینجا ببینید غیر فلت شارژ باتری و کانکتور رو که بگذاریم یه دونه OVP یه دونه آیسی CC چنل کانفیگوریشن یا پیکربندی کانال، یه دونه VDD بوسته و از اینجا عبور میکنیم میرسیم به آیسی شارژمون. خب خیلیاتون کلا از کل مدار شارژ چون 5 ولت رو میدونستید و الیکس و یه آیسی شارژ. حالا چند تا مورد دیگه هم هستش که نقشه میکشن، سیم میکشن و اینا که جدیدا مد شده این سیمو به اینجا بزن درست میشه گوشی که خب اون حالا میتونیم ایرادات رایج باشه انجام میدید ولی همه گوشی قرار نیست به اون شکل باشن که توی آخر ویدیو متوجه میشه چقدر ساده تر از این موضوعات میتونی شما این ارائه رو بکنید. خب
اینم آیسی شارژ. آیسی شارژ هم نکن وقتی عملیات شارژ یعنی علامت شارژ که میاد یعنی چی؟ یعنی فاکتورهای اصلی گوشی 90% دارن کار میکنن. این فاکتورهای اصلی چیه؟ یعنی آیسی شارژتون ولتاژ و کلاک و ریست و آی تو سی و ای ان و آی ان تی و اینتراپت و نمیدونم دیتا و فیدبک و اینا رو که در نظر بگیرین توی این آیسی باشه، اینا دارن کار میکنن که داره علامت شارژ میاد. پس یعنی بخش ورودی آیسی داره کار میکنه که علامت شارژ میاد. خب بس تا اینجا کار این نکته هم دارید. بعد میرید روی جریان کشی متوجه میشید که شما تو آیسی شارژ مشکل دارید، IFPM-IC، OVP، دیتا توی VDD بوست تو کجاست، ممکن چند تا آیسی توی گوشی‌های جدیدتر ممکنه که آیسی های دیگه هم درگیر بشه با آیسی شارژ و همینجا دارید میبینید همینجا تو اینجا 1 2 3 4 به غیر کانکتور و فلت شارژ و باتری یه دونه هم آیسی شارپ 4 5 تا اینجا آیسی قرار داره که هر کدومش میتونه یه بخش ایرادی رو نشون بده. ولی خب عموما وقتی گوشی علامت شارژ نشون میده یعنی آیسی شارژتون احتمالاً بخش ورودیش سالمه، ایراد تو بخش های دیگه است. گوشی هم روشنه. این تو شرایطی گوشی روشنه دارم بهتون توضیح میدم. خود ویدیو کاملش رو میطلبه که کامل اینا رو توضیح بدم. اینجا میخوام خیلی خلاصه بیشتر مطلبم در مورد ویدیویی که بهتون توضیح دادم. خب این کل اینجاست. حالا بریم تو آیسی پی ام آی سی آی اف پی ام آی سی تونم توضیح بدم. غیر از حالا اون فاکتورها رو که تمام کردیم و مشکل شارژمون برطرف شد، میام تو بخش دیگه. 2 تا ولتاژ خیلی مهم داره غیر از این مطالبی که گفتم توی آیسی شارژ، باید دنبالش بگردید و اونا رو چک کنید. چند تا سال میگم 2 تا. یکیش اینا میتونن با هم دیگه عموما مچ بشن. یکیش میتونه MID باس باشه و VDD-MC توی مورد توی یه سری مدارها، چون مدارها متفاوتن، میتونه یه دونه دیگهش بایپس باشه که توی این گوشی فکر میکنم اینجا باشه S8 پلاس اینجاست که این 5 ولت اون دقیقاً با آیفون هم یکیه. توی این مدارش یه تا حدودی مشابهه که همون توی هایدرا ترایستر هم این اتفاق 5 ولتیه میفته و شورت میکنه و گوشی حالا شارژ نمیکنه یا ریستارت میکنه، حالا هر موردی که پیدا میکنه گوشی کلا پروسه شارژ انجام نمیده. غیر از اینا هم که گفتم 2 تا مورد دیگه هم تو یه سری مدارهای دیگه هستش که AVL و PVL که باید اینا رو هم چک کنید، چون خازناشون تو بعضی موارد میتونه نشتی یا اتصالی کنه که دوباره مدار شارژتون از کار بیفته. این کل موضوعی بود که خواستم توی این خلاصه بهتون توضیح بدم. و اینم CC هم که گفتم توی آیفون ACC1 و ACC2 که همون معنی همین کار CC رو داره انجام میده، شناسایی شارژ. یعنی چی؟ یعنی اگه حتی 5 ولتتون اینجا میاد دیگه از OVP رد نمیکنه، حتی تو گوشای آیفون ممکنه که 5 ولتتون تو همون فلت شارژ قطعی داشته باشه ولی یه ACC تون فعال باشه، شارژ فیک انجام بده. چون ACC داره کار خودش انجام میده، میگه کابل شارژ شناسایی میکنه وصل شده ولی 5 ولتتون نمیرسه و شارژ فیک میشه. یعنی مثلا رو 50% بالاتر، رو 50 اگه باتری هرتز 50 نشون میده، بعد چند دقیقه میشه 48 47 46 میاد پایین، شارژ نمیره. بس بعد به موقع 5 ولتتون رو چک کنید کجا قطعی دارید و دنبالش بگردید و مسیر رو حالا جامپ بزنید یا ایرادو پیدا کنید. این از این. حالا بریم سراغ ویدیومون که تو اینجا میخوام اون مطلب رو توضیح بدم. اول قبل ویدیو اینو توضیح بدم که ببینید بچه‌ها، خب شما یه بخشش علمیه، یه بخش تجربه است. اگه دوست داشتید مایل بودید تو دوره تمرین کار خاص شرکت کنید که تمام این موارد خواهم گفت. در غیر این صورت اگه آموزشگاه دارید شرکت میکنید الان در حال حاضر یا هنوز پروسه به قول گفتنی ساپورت آموزشگاه رو دارید، میتونید از اساتیدتون بپرسید تا این سختی های ایبیابی رو نداشته باشید. چرا؟ غیر از نقش خونی و ایبیابی و این مسائل که بگذاریم، گوشی های اسمارت فون مرحله شارژ دارن. اینو خیلی تو آنباکسینگ ها و تو خیلی از موارد دیگه متوجه شدید. یه سری ها گفتن مثلا گوشی که شارژش فلت شده 0 تا 50% تو نیم ساعت گوشی شارژ میکنه، نمیدونم 80% جریان پایین تر میاد و اینا رو شنیدید توی ویدیوها. ولی به صورت کامل کسی بهتون توضیح نداده که گوشی های اسمارت فون، چه آیفون چه اندروید،
میتونن از 3 تا 8 تا مرحله داشته باشن، یعنی هر بخشش میتونه یه قسمت بندی و شرایط خودش داشته باشید. نسبت به این مراحل شما میتونید متوجه بشید ایراد شما توی فلت شارژ، میگم تو فلتش روی بورد OVP، نمیدونم CC، توی VDD بوست، AVL، PVL، نمیدونم MID باس، یا الیکستون مشکل داره، یا خود آیسی شارژ مشکل داره. نسبت به طراحی‌ها میتونه مثلا ساده تر یا سخت تر بشه، که برای همینه میگم اگه این مورد داشته باشید خیلی راحت میتونید اربیابی کل پروسه اربیابی مدار شارژتون اینجاست. این نقطه است. اگه با USB تستر همین 200 تومانی هم انجام داده باشید احتمالاً به این نتیجه رسیدید که این عدد رو زیاد دیدید. این البته رنج به خصوص خودشو داره، میتونید اسکرین شات بگیرید و بعد از این شروع کنید و اربیابی‌ها رو بگیرید، چقدر می‌بینید چقدر راحت تر. و هر کدوم این اعدادی که با رنجش اگه بهتون توضیح بدم شما متوجه میشید این موردی که دارم میگم مخصوص آیسی شارژ، این مورد برای الیکس، این مورد برای آیسی CC، یعنی اصلا مدار CC تون ادغام شده یا جدا هم باشه متوجه میشید که آقا باید برم سراغ آیسی CC. اگه تو این گوشی به طور مثال اون مشکلی که اون جریانی که داره نشون میده مطمئنا من توی CC مشکل دارم. اگه داره کثیفی یا نمیدونم آبخوردگی نشون میده یا مدار CC یا همین که از این دوتا دیود زنرمه. اگه نمیدونم روی فست شارجر کار نمیکنه، فست شارجر درجا میزنه میاد روی 5 ولت 2 آمپر، برم دنبال VDD بوستم. اینم بگم 5 ولت 2 آمپر پروسه شارژتون از طریق آیسی IFPM آیسی تون آیسی شارژتونه، ولی فست شارجرتون کنترلش از طریق اینجاست. بس ببخشید یکی این 6 ولتتونه، یکی هم آیسی CC هستش که دستورش رو میده که بالاخره گوشی بره رو فست شارجر، و هر کدوم اینه یه جریان کشی مخصوص خودش داره، توی یه رنج خاصی به ایراد میخوره و شما متوجه میشید به طور مثبت به آیسی CC رو برید تعویض کنید، چک کنید، یا نه VDD بوستتون مشکل داره برید سراغش. این کل همه این مطالب توی این 9 تا رنج جریان کشیتون هست که متوجه میشید کجا ایراد هست. حالا میخواد به طور مثال این جریان کشی داره به شما میگه آیسی شارژ، دیگه میدونید آیسی شارژ حالا اونجا یا دیتا مشکل پیدا کرده یا اتصالی دارید، هر چی که هست رو آیسی شارژ دیگه بخشای دیگه نمیرید اونجا، میگردید تست دیودو میگردید، اگه پیدا کردید اتصالی دیتای مشکل داشت اونو حلش میکنید، اگه نه در آخر آیسی شارژتون رو تعویض میکنید و مشکلتون برطرف میشه. نه که با آزمون خطا باشه یا هر روی نقشه و ساعت‌ها وقت بذارید بازم بیای با آزمون خطا این کار انجام بدید. این مراحل شارژ رو بدونید و این جریان کشی رو بدونید خیلی راحت نقطه اصلی ایراد رو پیدا میکنید. و یه نمونهش رو میخوام، چون میگم این مال دوره تعمیر کار خاص هستش، من این بخش بهتون توضیح میدم، اگه دقت کنید متوجه میشید به چه صورت میشه اربیابی کرد. حالا سوای اینکه این به قول گفتن جزء تعویض کاری بود و خیلیاتون میاد انجام میدید و به ایراد رو برطرف میکنید، حالا میخوام از طریق همین چند تا عکس بهتون توضیح بدم داستان از چه قراره. بحث اصلیمونم حالا بمونه برای این عکس دومه، یعنی 70 میلی آمپری که داره نشون میده بهتون توضیح میدم. خب رنجشو نمیگم چون اینا رنج دارن دوستان عزیز و هر کدوم مال یه مرحله هستن و گفتم 3 تا 9 تا مرحله میتونه باشه و هر کدوم این جریان کشی‌ها که نشون میده یک ایرادو به شما توضیح خواهد داد. بریم سراغ ویدیومون. خب اول بریم بگیم چرا موقعی که LCD روی گوشی بود به این شکل عمل میکرد، میومد 550 600 نشون میداد، بعد روی استندبای میشد 0 و در آخر هم بدون LCD به همون 170 میلی آمپر نشون میداد و بعدم که باتری عوض کردیم درست شد. حالا بریم سراغ ویدیو، موضوع اصلیمون. اول بریم این که چرا روی تصویر وقتی روشن بود جریان داشتش 550 نشون میداد، وقتی اون حالت میشه LCD روشن میشه چه اتفاقی میفته؟ توی مدارهای تلفن همراه 2 تا مدار خیلی مهم هستن، حالا چند تا هستن من 2 تاشو دارم بهتون توضیح میدم. یکی VDD بوسته، یکی هم
مدارهای عموما داخلی هستن توی آیسی که بهشون ویرگ یا ولتاژ رگوله یا رگولاتور گفته میشه. اینا مدارهایی هستن که میان ضعف مدار برد یا ولتاژ برد و جریان برد رو تعمین میکنن. در شرایطی که حتی باتری 1% باشه یا توی ضعیف‌ترین حالتش هم باشه، اینا تو اون شرایط سخت هم جریان مناسب رو تعمین میکنن که چی برد یه دفعه خاموش نشه و بتونه کارشو انجام بده تا آخرین لحظه که بعد آخرش اتوماتیک خاموش بشه. به خاطر اون دلیله که این اتفاق میفته. وقتی LCD روشن میشه، VDD بوستون و مدارهای ویرگتون روشن میشه، ویرگ روشن میشه و اون شرایط به وجود میاد. تو اون شرایطه که داره 550 نشون میده. حالا میگم داستانش چیه. و بعد از اونم که میاد روی صفر، خاطر اینکه VDD بوست و به قول گفتنی ویرگ دیگه کلا غیر فعال میشه چون LCD روی گوشی نبود. و نکته مهمش باز اینجاست، من در مورد مدار شارژ صحبت نمی‌کنم. مسئله مهم اینجاست که اگه خواستید مدار شارژ رو تست کنید با USB تست و سریعتر بتونید از این طریق به ایراد برسید، LCD رو جدا می‌کنید. بدون LCD بقیه قطعات باشه، مثلا یه سری گوشی هستن پد NFC باید باشه، فینگرپرینت باید باشه، اینا رو توجه کنید. اگه اونا روی گوشی باشه، فقط LCD جدا باشه که VDD بوست حالا اون مدار ویرگتون غیر فعال بشه و خیلی راحت رو جریان کشی که با USB تستر میگید متوجه میشین کجا ایراد هست یا کجا دنبالش بگردید. خب این کل داستان این ایراد بود. حالا چه بعد بدون LCD دیدیم روی 170 میلی آمپر نشون میده، بازم ابانورمال بود دیگه. یعنی تو اون حالت هم اگه بدون LCD بود، اگه مدار شارژ درست بود، بالای 1 آمپر رو به من نشون میده، حدوداً 900 میلی آمپر تا 1 آمپر به بالا، ولی باز داشت 170 نشون میده. این داره ضعف جریان رو نشون میده. حالا بریم سراغ تصویرمون. 170 میلی آمپر چه معنی میده و چه کاری انجام میده که من تونستم بیا بکنم؟ 170 میلی آمپر مرحله اول شارژ گوشی های هوشمند هست که بهش ارزیابی اولیه گفته میشه. یه رنج خاص خودشو داره که اینو براتون کاملشو توضیح میدم. زیر 100 میلی آمپر اگر نشون بده، یعنی حالا میخواد 40 باشه، 50 باشه، 60 میلی آمپر باشه، 90 میلی آمپر باشه، باز این به شرایط روشن شدن گوشی و روشن نشدن گوشی ربط داره. ولی در کل این ایرادات برمیگرده به فاکتورهای اصلی گوشیتون. یعنی چی؟ یعنی ولتاژ کلاک ریست، I2C دیتا، EN و اینایی که دارم میگم مال زیر 100. یعنی اگه گوشی خاموش باشه پس یه مشکلی توی مدار بوتتون دارید. اگه گوشی روشن میشه احتمالاً توی مدار دیتایتون باید برید دنبال این ایراد بگردید. خب این از این. اگه بالای 100 داره نشون میده و مثلا مثل این گوشی داره 170 نشون میده، این بخش پردازش خود مرحله اولیه، یعنی پردازش ارزیابی اولیه است که میاد چیکار میکنه؟ ولتاژ شارژر رو چک میکنه. عرض کنم که میاد اطلاعات باتری رو میگیره و این بخشی که داره پروسه میکنه ارزیابی اول به باتری و شارژ شما بستگی داره که همون CC و عرض کنم وی باز و خود اطلاعات باتریه. ببخشید. خب همینجا داره به ما میگه که ایراد شما کجاست. ما خب گفتیم جزء تعویض کاریم، این فلت شارژ رو بخاطر اینکه سوکت خیلی وقتا نمیشه بیابی کرد، فلت شارژ رو عوض میکنیم. اگه پیدا نشد میریم سراغ باتری. اگه بعد تعویض باتری باز هم به مشکل خوردیم، ایراد سوم شما میتونه چی باشه؟ کانکتور باتری. یعنی چی؟ BSI یا سنس که اطلاعات داره از این طریق به گوشی ارسال میشه. حالا اگه ADC هم دارید میگید که از 5 به قول گفتنی از بخش باتری به CPU متصل میشه تو گوشی ها. بعضی گوشی ها به اون شکلی که ولی باز داره این سه تا ایراد نشون میده که شما باتری و فلت شارژتون رو تعویض میکنید. اگه مشکل پا برجا بود میرید سراغ کانکتور باتریتون، چون ایراد توی ارزیابی اولیه است و مشکلتون برطرف میشه. حالا بریم این یه نمونه رو هم میگم براتون که خیلیا دنبالش میگردن، نکته است خب شاید به دردتون بخوره. حالا میریم رو 550 تا 600 میلی آمپره که
اگه با LCD بود من در صورتی که گفتم حالا در شرایطی که LCD رو جدا کردید تو اون حالت داره به شما 550 و 600 نشون میده. اینجا ایراد کجاست؟ اینجا مرحله دیتاتونه که داره اطلاعات رو میفرسته. حالا زیاد توضیح نمیدم، مال رید استروب یا همون اطلاعات پالستونه که داره میگیره. اگه به این شکل عمل کردین، یعنی بدون LCD روی USB تستر 550 600، حالا رنجش متفاوته، تو اینجا من دارم این حدود رو که نشون داده بهتون میگم، چون میتونه یه مقدار بیشتر از این رنجش. به این مرحله میگن چرخه پالس. چرخه پالس یعنی چی؟ یعنی الیکس شما به درستی عمل نمیکنه و این به خاطر چیه؟ به خاطر ضعف جریانی که داره انجام میده. حالا اگر یک موقع یک گوشی اومد و با همچین جریان کشی بدون LCD روی USB تستر دیدید، میرید سراغ الیکستون و میتونه 50-50 باشه، 50% الیکس و در غیر اون صورت خود آیسی شارژتون مشکل داره. حالا یه موقع دیگه اینم بهتون بگم، مثلا حالا اینو دیگه اطلاعاتشو خیلی ساده تر بگم، بهتون گفته بودم مثلا داره جریان رو نشون میده ولی فست شارژر میاد روی 5 ولتتون. این مربوط میشه به پمپاژ ولتاژتون توی بخش کدوم آیسی قرار داره. اگه شیائومی میری سراغ آیسی های 2 سطحیتون، همونایی که از خازنهای پرنده یا HCFL استفاده میکنن، یا مسیر VDD بوستتون تو گوشی‌هایی که مدار VDD بوست دارن، یا تو گوشی‌های آیفون میری سراغ PMID هاتون کجا قرار دارن، میری سراغ اون که ببینید چرا از فست چارجر میاد روی 5 ولت 2 آمپر. و به طور مثال اگه روی میبینید گوشی شارژ شناسایی نمیکنه، روی بورد فلت و باتری هم تعویض کردید، CC رو میزنید ببینید کجا میره، دنبال دیتای مدار دیتای CC تون یا CCIC تون میگردید، یا جداست یا اینکه ما آیفون مثلا رفته توی کراکن، آیفون 12 اگه ACC 1 و 2 رو بزنید میبینید مستقیم رفته به کراکن. پس اگه گوشی شارژ شناسایی که خیلی ساده میرید سر کراکن دورش رو میچرخی ببینید پیدا میکنه یا نه. این کل مطالبی که تو این ویدیو گفتم. اگه دوست داشتین دوره تهیه کنید از من که خوشحال میشم. مدار شارژ تو دوره تعمیر کار خاص مگر نه، اگه دارید آموزشگاه میرید بی خودی به من هزینه بدید و میتونید از اساتیدتون بپرسید ببینید که مدار شارژ اینجوریه 9 تا مرحله داشته باشه. تو این 9 تا مرحله با همین رنج اعداد و مرحله که بدونید و این رنج هم بدونید خیلی راحت میدونید کدوم بخش برید دنبالش و ارزیابی کنید. امیدوارم ویدیو به دردتون خورده باشه. قربان شما و تا ویدیوهای بعدی. خدا نگهدار.